پارادوکس به قلم دکتر ابراهیم بابادی. دو نوع تراژدی وجود دارد: آنکه فرد توانایی به دست آوردن چیزی که می‌خواهد را ندارد و آنکه توانایی به دست آوردن آن را دارد. تراژدی اول و دوم مرتبط با توانایی فرد هستند، اما یک شباهت معنادار و مفهومی دارند: میل به خواستن. میل به خواستن را باید رها کرد. باعث ایجاد پارادوکس منفی می شود. پارادوکس رسیدن به آنچه می خواهیم این است که اگر ما انتظاراتمان را بر اساس چیزهایی که می خواهیم بنا کنیم، پس آنها را برخلاف میل و انتظار از دست می دهیم. آن هنگام از درون خالی و از برون سرشار از میل و آرزو می شویم، چون ما چیزهایی را می خواهیم که نمی توانیم داشته باشیم. آرزو همین است، یک دام، یک سراب. زمانی که رسیدیم به آنچه که می خواستیم فروکش می کنیم و این یعنی رنج دادن خود. یعنی نارضایتی تا نرسیدن به خواسته ها و در هنگام رسیدن تحمل رنج. از آنجایی که ما گاهی ریشه دردهایمان را نمی شناسیم تسکین نمی یابیم و این یکی از تلخ‌ترین واقعیت‌های زندگی است. آرزو اجازه می دهد ادامه دهیم، اما رسیدن به آن هم بعد از یک بار اثبات می کند آرزو یک دام ذهنی است. ظلم و دادرسی. قطعاً شنیده اید که یک لحظه قبل از طلوع خورشید تاریک ترین لحظه شب است. دو تراژدی دیگر زندگی، بیداری در ظلم و دادرسی در ستم است. پارادوکس ظلم و ستم شاید تکراری، بی‌معنا یا عوام فریب باشد، اما همواره ثابت شده که ظالم به ظلم خود گرفتار می شود. به شخصه چیزی واضح‌تر از عدالت در دنیا ندیدم. بی‌عدالتی فضای ناامنی به وجود می آورد، به صورتی که ناامنی توأم با ناامیدی می شود. از این رو حتی شک به خلقت هم گاهی پدید می آید. ظلم را جز ظالم حمایتی نیست. دردناک است که همه از آزاداندیشی حمایت می کنند و این گونه است که هیچ چیز و همه چیز بی ثبات و در عین حال چارچوبدار می شود. شروع و پایان. هیچ شروعی بدون پایان یا هیچ پایانی بدون شروع دیگری نیست. پارادوکس شروع و پایان یک چرخه بیوقفه در تکرار است. شاید شروع سخت‌تر باشد، اما شروع همیشه بهتر است، چون هیچ وقت شروع از اول نیست. شروع هر چیز با تجربه جدید است. برای پایان تنها رسیدن کافی است. برای شروع نیاز نیست عالی باشید. همین که شروع کنی یعنی عالی هستی. به گذشته نمیتوان برگشت. شروع را نمیتوان حتی همان گونه تکرار کرد. الزاماً برای همه کارها باید شروع کرد. حتی اگر با شکست مواجه شدید ناراحت نباشید، زیرا اصلاً شکستی وجود ندارد. تنها پایانی زیبا برای شروعی جدید ساختید. توقع و محبت.
محبت کنید، اما نه به همه و در هر حال. آدم پرتوقع همه معیارها را بر هم می‌زند. او چارچوبی ندارد، اما حافظه بسیار خوبی دارد. از این رو محبت را بر چارچوب‌ها ترجیح می‌دهد و به فرد تلقین می‌کند محبت‌ها را فراموش کرده است. گاهی محبت می‌کنیم تا بخشی از خودمان یا جامعه را تسکین دهیم، اما محبت‌های واقعی همیشه بدون توقع هستند. اگر در مواجهه با افراد متوجه توقع بالای آنها شدید، بیشک خود را بیشتر مقصر بدانید. سطح توقع دیگران نسبت به شما با برخورد شما در ارتباط است. دردناک است. حتی وقتی برای بازتاب محبت هم محبت نبینی. اما حقیقت تلخی است که باید پذیرفت. زندگی واقعی یعنی توقع نداشتن و قدرت رها کردن. هرچقدر سطح توقع پایین تر باشد، تحمل بالاتر می رود. پذیرش و تغییر. گاهی بی هدف از خواب بیدار می شویم. صبح، ظهر، عصر و حتی شبها کمی می اندیشیم و با خود فکر می کنیم تا دوباره بخوابیم. این پارادوکس پذیرش و تغییر است. هدفهایمان را می پذیریم و بعد از پذیرش تازه خودمان را تغییر می دهیم. این همچون پارادوکس بودن و نبودن است. وقتی میپذیری یعنی تحمل کرده ای، اما به اعتقاد من تحمل پذیرش نیست. پذیرش قدرتی از گذشت کردن است. گذشت کردن از آنچه مسئول ایجادش نیستی و نخواهی بود، اما یاد میگیری که تغییرش دهی. چون بعضن تنها 1/3 زندگیمان را وقف آنچه میکنیم که قادر به ایجاد و تغییرش هستیم. پس توهم گذشته یک تجربه واقعی است. تنها باید درس گرفت. الگوسازی. به شخص زندگی‌های زیادی را خواندم، اما جهت علاقه و دانش و یا قضاوت و حتی دانستن تفکرات نسل‌های قبل بود. چیزی که بسیار دیدم این بود که آدم‌ها به دنبال الگوسازی هستند. سمبل و نمادها را دوست دارند. عجیب و متفاوت بودن را میپسندند. عمیق که نگاه میکنی، میبینی هیچ انسانی که دنیا را تغییر داد متفاوت نبود یا خود را متفاوت نمیدانست. تنها ثابت قدم بود. پس خودتان باشید. اما گذشته را دنبال کنید. گذشته بذر حال و نهال آینده است. تاریخ به شخصه به من ثابت کرد آنان که تنها خودشان بودند فراموش نشدند. پارادوکس در ایمان و تعجیل. یک پارادوکس عمیق که همواره مرا به فکر وامی دارد. دعا برای تعجیل. دعا برای ایمان. ایمان اگر واقعی باشد با تعجیل پارادوکس ندارد. اما زمانی که ایمان از سر ترس از عذاب باشد، پارادوکس بین این دو واژه شروع می شود. تعجیل زیباست. ایمان واقعی هم زیباست. فقط کافی است تلاش کنید که واقعی باشد تا رسیدن به تعالی.